السلام علیکم در چنل ما خوش آمدین. از خدا امیر دعا منوم که هر کجا باشین جور و خوش باشین. ما امروز پیچه پختمنی بسیار زیاد آسان رسیپیه اور منیزی یک چند دانه امو بیسیک مسالهی استعمال شده. بسیار دقراری شما منی کچن हो منی زیاده 40 منت پخته میتنیم. ما منی پریشر کوکر پخته کردم. 1 کیلو پیچه گوسفند، 4 کپ آب، 2 دانه درمیانه پیاز را کٹ کرده، پیاز خام، منیشی 1 قاشق نمک، ترمریک پاودر، لسن ادرک پیست را منی کوکر انداخته برای 30 منت. 1 قاشق دیگ آیل، برایش لسن ادرک پیست، धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, टर्मरिक पाउडर, मिर्च पाउडर और मक्का या पाउडर से शिरा सुक्किन आले पाया नरम شده امی مساله را بندازید. گرم مساله انداخته سرپوشی برین برای 10 منت دیگه که روغن باید و تمام مساله را کش کنه. پیچه تیار شده شیره من قاب بندازین. قد مساله سوز، مرچی سوز اور ادرک شیره گارنیش کنین اور قد گرم نان تندوری نوش جان کنین. بسیار آسان رسیپیه. امید منم که ای خوش شمونده باشه. ای را ضرور ترای کنین. بسیار خوب مایه. اگر در چنل ما نوستین خود ضرور سابسکرایب کنین اور لایک کن، شیر کن. مرا دیگه دفعه اجازت بدین. خدا حافظ.